این یه زمانی عروس هلندی بوده. عروس هلندی هم میتونه اینجوری دومات بشه. ببینید اسم چیه عمو؟ پرات چرا ریخته؟ چی نشونت دادن که اینجوری پرات ریخته؟ ها؟ ببینه اسم چیه؟ حرف میزنی؟ سلام باریکلا. چه دختری یا پسری؟ به نظر میاد دختره ها. بیچاره عروس هلند. بچرخ ببینیم. بچرخ ببینم پنبه پرات ریخته. بچرخ. باریکلا. بچه میفهمه. خداحافظ.